در آن هنگامی که حضرت به کربلا رسیده بودند و عمر ابن سعد در روز 4 محرم ظاهرا وارد کربلا شد، یه مدتی چند روزی بین امام حسین و عمر سعد هی گفتگو میشد. چند بار عمر سعد بلند شد آمد تو خیمه امام حسین، نشستن با هم صحبت کرد. در یکی از این صحبت ها خطاب به عمر سعد، جمله حضرت جمله طلبکارانه است. و عمر سعد میگه حالا اینجا ببینید، شما تصور بعد رو بکنید، امام حسین یک کسی است که قیام کرده و حالا آمده توی این بیابان به حسب ظاهر گیر افتاده و محاصره شده. ظاهر قضیه این بود دیگه. حضرت با یه مجدن بچه با 50-60 نفر 40-50 نفر، اون روز شاید هنوز 70 نفر هم نبودن، با 40-50 نفر مرد، جوان، پیر، همه جوری توی این بیابان موندن. اطرافشون هم چند هزار مرد مسلحی که پول گرفتند آمدن اینجا آدم بکشن. حیوانهای وحشی، همون اصلان الفلواتی که خود حضرت در مکه فرمودن و کأنی با اوصالی تتقطعها اصلان الفلوات بین النوامیس و کربلا، همون گرگ‌های درنده گرسنه صحرایی، شمشیرها دستشون، نیزه ها دستشون و دهانهای بازشون رو منتظر طعمه های امیر عبیدالله قرار دادن. یه عده اینجوری امام حسین محاصره کردن. خب ظاهر قضیه این است که حسین بن علی اینجا گیر افتاده دیگه. در یه چنین وضعی شما ببینید لحن یک آدم چگونه خواهد بود. حالا هم فرمانده همون لشکری که علی‌الظاهر پیروز هست آمده تو خیمه امام حسین. صحبتی که بین اینا خواهد گذشت چگونه است؟ قاعدتا این صحبت این خواهد بود که اون ملامت کنه آقا چرا آمدی؟ حضرت هم بگن دیگه حالا شده، یه کاری بکنیم فلان. ببینیم درست به عکس وقتی میاد توی خیمه امام حسین سوال میکنن یا ابن سعد، تو چرا حاضر نیستی که با ما حرکت کنی، قیام کنی؟ اون میگه که من بچه هام در اونجان و گیر میافتن. حضرت میگن برو پس نجنگ با ما، از فرمان عبیدالله سرباز بزن. میگه نمیتونم، میترسم، به من حمله میکنن، مالمو میگیرن. یعنی حضرت او رو در موضع انفعال قرار میده، به او اعتراض میکنن و او در صدد عذرخواهی از امام حسین برمیاد. یک چنین روحیه قوی و محکمی.